چطوری بدون تست رابطه جنسی همسر ایدئالمون رو پیدا کنیم؟ اوکی، بیاین یه لحظه رو راست باشیم. تو دنیایی که همه چیز از تست درایو ماشین گرفته تا تست گوشی رو اجازه میدیم، چطور میشه بدون تست درایو رابطه جنسی مطمئن شد طرف مقابلمون همسر ایدئالمونه؟ اصلا ممکنه؟ خب جواب کوتاه اینه بله، کاملا ممکنه و راستش این روش نه تنها ممکنه بلکه شاید بتونه رابطتون رو از اونایی که فقط روی سکس متمرکز شدن خیلی خیلی عمیق‌تر و مستحکم‌تر کنه. به نام آفریننده مهربانی ها، دوستان عزیز سلام. من حسین رادی هستم، روانشناس و کوچ روابط. اگه شما هم درگیر این سوالین که چطور بدون امتحان کردن رابطه جنسی مطمئن بشم طرف مقابل مناسب منه، این ویدیو پاسخیه که زندگی عاطفی شما رو برای همیشه تغییر میده. میدونی چرا باور امتحان کن تا مطمئن شی یکی از خطرناکترین تله‌های ذهنیه؟ فرض کن تو مدیر عامل یه شرکتی و قبل از استخدام یه نفر تو شرکتت اول میری ببینی چطور تایپ میکنه، یا نه اینکه اول مدارکش، سوابق کاریش و مهمتر از همه توانایی یادگیریش رو بررسی میکنی. رابطه جنسی هم دقیقاً یه مهارته، نه یه استعداد ذاتی. یعنی اگه کسی امروز ممکنه تو یه چیزایی مبتدی باشه، اگه انعطاف پذیر باشه و گوش بده و بخواد یاد بگیره، قطعاً میتونه به یه شریک جنسی فوق‌العاده تبدیل بشه. پس مسئله اصلی مهارت فعلی نیست، بلکه پتانسیل یادگیری طرف مقابلته. نشونه‌های یادگیرنده خوب تو رابطه چیه؟ شماره 1، شنونده فعال بودن، سلاح مخفی پیشبینی سازگاریتونه. چرا این نشونه اینقدر مهمه؟ شنونده فعال بودن فقط این نیست که حرفاتو بشنوه، اینه که کلمات، احساسات پشت حرفات و حتی چیزایی که نمیگی رو هم متوجه بشه. این مهارت دقیقاً همون پلیه که سازگاری عاطفی رو به سازگاری جنسی وصل میکنه. خب چطور اینو توی رابطه عادی ببینی و به سازگاری جنسی ربطش بدی؟ راهش اینه وقتی داری حرف میزنی آیا فقط منتظره که نوبتش بشه تا دفاعیه خودش رو بگه، یا واقعا نه ساکت میشه و توی چشمات نگاه میکنه و داره سعی میکنه دنیا رو از دید تو ببینه؟ یا اینکه آیا هفته بعد به یه درد دل کوچیکی، آرزویی که گفته بودی اشاره میکنه و میپرسه که اون کاری که گفتی دوست داری انجام بدی و انجامش دادی؟ این نشون میده حافظه احساسی قوی داره. پس برای پیشبینی سازگاری جنسی با فرد مورد نظرت به اینا توجه کن. اگه طرف مقابل تو زندگی روزمره یه شنونده فعاله، این به این معنیه که توی رابطه جنسی هم سیگنالای غیر کلامی تو رو روشون حساسه. مثلا اگه یه نگاه ناراحت کردی سریع متوجه میشه، ترجیحات و مرزهای تو رو به خاطر میسپاره و بهشون احترام میذاره. هدفش فقط ارضای خودش نیست، بلکه میخواد نیازها و خواسته های تو رو هم درک بکنه و بهشون پاسخ بده. خلاصه اینکه سازگاری جنسی بر اساس درک متقابل شکل میگیره، نه صرفاً یه آزمایش فیزیکی. شماره 2، دومین نشونه یادگیرنده خوب تو رابطه راحت بودن تو بیان نیازهاشه، کلید طلایی ارتباط جنسی تو آینده. چرا این نشونه اینقدر مهمه؟ چون رابطه جنسی سالم یه راز بزرگ داره. اگه دو نفر نتونن راحت در مورد نیازهای ساده احساسی خودشون حرف بزنن، قطعا نمیتونن در مورد نیازهای پیچیده جنسی که همراه با حساسیت و خجالت صحبت کنن. اما چطور اینو توی رابطه عادی ببینی و به سازگاری جنسی ربطش بدی؟ به این مثالایی که میگم توجه کن. آیا میتونه بگه امروز واقعا روز سخت و استرس‌زایی بود، نیاز دارم فقط یه ساعتی تنها باشم؟ از چیزی ناراحته میاد و محترمانه بیان میکنه، یا اینکه قهر میکنه و انتظار داره تو ذهنشو بخونی؟ آیا درباره ترس‌ها و آرزوهاش حتی اگه مسخره‌ام به نظر بیان با تو صحبت میکنه؟ کسی که تو بیان نیازهای عاطفی روزمره‌اش راحته، احتمالاً تو آینده هم میتونه اینطوری حرف بزنه. مثلا بگه من وقتی اینطوری لمس میشم واقعاً حس خوبی دارم، یا مثلا بگه اینجاش برام خیلی درد داره، میشه یه جور دیگه باشه؟ یا بگه دوست دارم امتحانش کنیم، تو چطور؟ این توانایی گفتگو خطاها رو کم میکنه، سوء تفاهم‌ها رو از بین میبره و به شما اجازه میده با هم یاد بگیرید و رشد بکنید که خودش هسته اصلی سازگاری جنسیه.
اما سومین نشونه یادگیرنده خوب تو رابطه اشتیاق به یادگیریه، موتور محرک رشد رابطه جنسی. چرا این نشونه اینقدر مهمه؟ به خاطر اینکه رابطه جنسی استعداد ذاتی نیست، یه مهارته و مثل هر مهارت دیگه‌ای نیاز به یادگیری و تمرین و اصلاح داره. کسی که ذهن مشتاقی برای یادگیری داره همیشه در حال بهتر شدنه. اما چطور اینو توی رابطه عادی ببینی و به سازگاری جنسی ربطش بدی؟ اینطوری که میگم باید ربطش بدی. آیا برای کارهای جدید مشتاقه؟ مثلا یادگیری یه زبان جدید، آشپزی یه غذای خارجی یا حتی یادگیری یه بازی فکری. وقتی چیزی رو بلد نیست راحت میپرسه چطور انجامش میدی؟ بهم یاد میدی؟ آیا از اشتباهاتش درس میگیره و دفعه بعد بهتر عمل میکنه؟ جالبه که بدونی این اشتیاق توی اتاق خواب خودشو اینطوری نشون میده. مثلا ممکنه بپرسه دوست داری چطور لمست کنم؟ یا کدوم قسمت برات لذت بخش تره؟ یا اگه متوجه بشه یه حرکت یا لمس خاصی رو دوست نداری سریع اصلاحش میکنه و دفعه بعد تکرارش نمیکنه. براش کیفیت رابطه جنسی مهمه، نه فقط تکمیل شدنش. مثل یه آشپزه که میخواد هر بار طعم جدید و بهتری رو خلق بکنه. پس سازگاری جنسی به مهارت فعلی ربط نداره، به پتانسیل رشد ربط داره. اما چهارمین نشونه یادگیرنده خوب تو رابطه داشتن صبر و حوصله است، بنیاد اعتماد و کشف تدریجی. چرا این نشونه اینقدر مهمه؟ چون که رابطه جنسی سالم و لذت بخش یه مسابقه دو سرعت نیست، یه سفر کاوشگرانه و مشترکه که نیاز به صبر داره تا هر دو طرف بتونن خودشون، بدنشون و ترجیحات همدیگر رو کشف کنن. چطوری اینو توی رابطه عادی ببینی و به سازگاری جنسی ربطش بدی؟ اینطور وقتی با هم یه پازل درست میکنین یا یه پروژه خونگی رو شروع میکنین، آیا عجولانه کار رو تموم میکنه یا نه از فرایند کار لذت میبره؟ یا وقتی شما کندتر حرکت میکنین، مثلا تو تصمیم گیری ها، تحملش رو داره یا نه بی‌حوصلگی از خودش نشون میده؟ آیا میفهمی که بعضی چیزای ارزشمند مثل اعتماد و صمیمیت و مهارت به زمان نیاز دارن؟ توجه داشته باش که صبر اون تو زندگی روزمره داخل اتاق خواب اینطوری خودشو نشون میده. عجله نداره که رابطه جنسی رو به نتیجه نهایی برسونه. براش مسیر به اندازه مقصد مهمه. میفهمه که ممکنه شما بعضی روزا انرژی کمتری داشته باشین یا نیاز به گرم کردن بیشتری داشته باشین و به این نیاز هم احترام میذاره. خلاصه بهتون فضای امنی میده تا بدون عجله و استرس بدن و ذهن همدیگر رو کشف کنید. این فضای امن دقیقاً جاییه که بهترین و سازگارترین رابطه های جنسی تو شکل میگیره. شماره 5 نشونه یادگیرنده خوب تو رابطه اهمیت دادن به رضایت توه، قلب تپنده یه رابطه جنسی متقابل. خب چرا این نشونه اینقدر مهمه؟ چون که رابطه جنسی فقط یه عمل فیزیکی نیست، یه رقص احساسیه. اگه تو این رقص فقط یه طرف لذت ببره، رابطه به زودی به یک تک نفره تبدیل میشه. کسی که توی زندگی عادی به خوشحالی تو اهمیت میده، تو صمیمیت فیزیکی هم به لذت تو اهمیت میده. چطور اینو توی رابطه عادی ببینی و به سازگاری جنسی ربطش بدی؟ اینطوری: آیا غذای مورد علاقت رو در نظر میگیره؟ آیا سعی میکنه کاری کنه که بخندی وقتی که ناراحتی؟ وقتی شما به موفقیت میرسی اصلا خوشحال میشه یا نه احساس رقابت میکنه؟ همه اینا نشونه است. آیا رفتارش بر اساس من چی میخوامه یا نه بر اساس ما چی میخوایم؟ و البته این ویژگی تو رابطه جنسی به این شکل در میاد. براش خیلی مهمه که تو هم به ارگاسم برسی و فقط خودش ارضا نشه. دائما در حال چک کردن غیر مستقیم حالته از طریق نگاه کردن و لمس کردن و صدا تا مطمئن بشه تو هم داری لذت میبری. هدفش هم تجربه مشترک و لذت بخش برای هر دوتاتونه، نه یه لذت فردی. نتیجه گیری نهایی این ویدیو: سازگاری جنسی اون جرقه جادویی تصادفی نیست. سازگاری جنسی یه مهارت ارتباطی و یه انتخابه. این 5 نشونه که گفتم در واقع 5 قطعه از پازل شخصیت یه شریک بالقوه هستن که وقتی تو زندگی روزمره کنار هم قرار میگیرن تصویر بسیار واضحی از پتانسیل یه رابطه جنسی عمیق، محترمانه و رضایت بخش رو به شما نشون میدن. خب دیگه حالا میخوام برای تکمیل حرفام یه سری تکنیک‌های عملی برای صحبت کردن درباره
رابطه جنسی قبل از ازدواج یاد بدم. حرف زدن درباره سکس تو اون اوایل آشنایی میتونه ناجور باشه ولی ضروریه. اینجا چند تا تکنیک کاربردی براتون دارم. مورد اول، در مورد احساساتش شروع کن، نه نحوه عمل کرد توی رابطه. جای اینکه همون اول بپرسی چطور میخوای این کارو انجام بدی، اول بپرس چه حسی داری وقتی درباره صمیمیت فیزیکی فکر میکنی. بعدا یواش یواش میتونی در مورد نحوه عملکردت هم توی رابطه ازش سوال بکنی. مورد دوم، از کلمه من استفاده کن. جای اینکه بگی باید تو رابطه عاطفی نزدیک فلان کارو بکنی، بگو من دوست دارم وقتی که رابطه عاطفی خصوصی داریم فلان طور یا چطور رفتار بکنیم، یا من احساس امنیت میکنم وقتی تو اتاق خواب فلان مسئله رو رعایت بکنیم، تو چطور؟ مورد سوم، کنجکاویتو نشون بده. میتونی بپرسی به نظرت چطور میتونیم فضای صمیمیمون رو در آینده حتی بهتر کنیم. این سوال در رو به روی یه گفتگوی سازنده باز میکنه، خصوصا اینکه این سوال از نوع سوالای بازه و سوالای باز کمک میکنن تا گفتگوی بیشتر و شناخته عمیق‌تر نسبت به هم دیگه داشته باشید. دوستان، اگه احساس کردید خودتون یا پارتنرتون فقط روی جنبه جنسی تمرکز داره، پازل ارتباطی خودتون رو کامل کنید. اگه رابطتون فقط روی یه قطعه مثل سکس به چرخه، با کوچکترین مشکل اون قطعه کل پازل از هم میپاشه. ولی اگه پازل ارتباطیتون کل قطعه قشنگ داشته باشه، مثل اعتماد، دوستی، ارزش‌های مشترک، احترام و تفاهم، اون وقت اگه یه قطعه یکم درست جا نره یا جا به جا بشه، کل رابطه خراب میشه. حالا نوبت توه. بزرگترین ترسی که از بابت نداشتن تست رابطه جنسی داری چیه؟ آیا میترسی شاید از نظر فیزیکی با هم سازگار نباشیم، یا طرف مقابلت نخواد یاد بگیره؟ کدومه؟ اون پایین کامنت کن. قول میدم به تک تک کامنتاتون جواب بدم. و یادت نره برای دریافت محتوای بیشتر حتما سابسکرایب کنی.